تقریباً 2.5 میلیون سال پیش در دوران اولیه پلیستوسین در شرق آفریقا یک گروه از میمون‌های پشمالوی دوپا تکامل و ظهور پیدا کردند و خیلی زود ساخت و استفاده از ابزارهای ساده سنگی رو شروع کردند. شاید خودشون هم نمیدونستن، ولی اولین گونه از یک جنس جدیدی بودن که میرفت تا یک روزی دنیا رو به کلی تغییر بده. این گونه انسان ماهر یا هومو هابیلیس بود. اولین گونه از جنس انسان که اسم علمیش به معنی انسان زبردست ترجمه میشه. این انسان‌سانان نزدیک به 1 میلیون سال توی قلمروهای اجتماعی در دشت‌ها و ساوانه‌های شرق و جنوب آفریقا زندگی کردند و اولین اجداد انسانی بودند. اما زندگی براشون اونقدر آسون نبود. دشت‌های آفریقای پیشا تاریخی پر از خطرات مختلف بود و زندگیشون معمولاً بسیار کوتاه و خیلی سخت تموم میشد. با این حال هومو هابیلیس دووم آورد و یک روزی گروهی از افراد این گونه از بقیه جدا شدند و یک قدم به سمت تبدیل شدن به انسان‌های امروزی نزدیکتر شدند. امروز قرار نگاهی بندازیم به این که این انسان‌سانان اولیه چطور زندگی می‌کردند، چطور تکامل پیدا کردند، بدنشون چطور ساخته شده بود، کجاها زندگی می‌کردند و در نهایت چطور از بین رفتند. به مستند ما درباره هومو هابیلیس، اولین گونه انسان، خوش اومدید. حالا فرض کنید یک فرد هومو هابیلیس رو از 2.5 میلیون سال پیش بیاری به زمان حال. به تنش کت و شلوار بپوشونی و بذاری توی خیابون راه بره. مطمئناً کلی توجه و نگاه دیگران رو به خودش جلب میکنه. البته این درباره بعضی از گونه‌های انسانی بعدی شاید صادق نباشه، ولی هومو هابیلیس به وضوح اولین قدم در مسیر خط تکاملی انسان بود. در واقع میشه گفت یک نمونه اولیه بود که بعدها به هومو ساپینس یا انسان خردمند امروزی، هومو نئاندرتالنسیس یا نئاندرتال‌ها و هومو دنیسوواها ختم شد. سه گونه‌ای که بخش اصلی عصر یخبندان پلیستوسین رو تشکیل دادن. اما هومو هابیلیس خیلی زودتر زندگی میکرد و محدود به دشت‌ها و ساوانه‌های آفریقا بود. یک مرد بالغ هومو هابیلیس ممکن بود تا حدود 1.5 متر قد داشته باشه که از میانگین قد انسان‌های امروزی کوتاه‌تره. احتمالاً خیلی هم پشمالو بودن، چون اجدادشون یعنی میمون انسان نما یا همون آسترالوپیتکوس خیلی شبیه به میمون‌های قدیمی بودن تا انسان امروزی. ویژگی‌های ظاهری زیادی هم بین این دو گونه مشترک بوده. دست‌های این انسان‌های اولیه بلند بود و برای بالا رفتن از درخت‌ها و تاب خوردن بین شاخه‌ها مناسب بود تا بتونن از خطر فرار کنن. با اینکه از امنیت درخت‌ها دل کنده بودن تا از منابع سرشار دشت‌ها استفاده کنن، هنوز هم از حیوانات وحشی زیادی می‌ترسیدن و برای همین لازم بود که گاهی به سرعت برگردن و به شاخه‌های درخت‌ها پناه ببرن. هومو هابیلیس بیشتر وقتش رو روی دو پاه راه میرفت و حتی میتونست برای مدت طولانی تری نسبت به اجدادش بدوه. احتمالاً پاهاشون از گونه‌های قبلی بلندتر بوده و گروه‌های این گونه مسافت‌های زیادی رو توی ساوانه‌های آفریقا طی می‌کردن تا غذا پیدا کنن یا قلمروی جدیدی رو به دست بیارن. شهرشون با این حال چیزی بود که اگه توی خیابون‌های امروزی راه می‌رفتن کاملاً مشخص می‌شد که با بقیه فرق دارن. اونها کلی ویژگی‌های ابتدایی انسانی رو داشتن، اما هنوز به شکل چهره ما تکامل پیدا نکرده بودن. حجم جمجمه‌شون کمتر از نصف انسان امروزی بود که باعث شده بود پیشونیشون باریک‌تر باشه، چشم‌هاشون بالاتر قرار بگیره و پشت سرشون کوچیک‌تر و بیشتر شبیه به یک میمون باشه. دماغشون تخت‌تر و سوراخ‌های بینیشون بزرگتر و به سمت جلو بود. دهانشون هم بیشتر به سمت جلو بیرون زده بود و کاملا نشون میداد که از نسل میمون‌هان. در کل این گونه میمون خیلی با گونه‌های قبلی فرق داشت، ولی مسیر رسیدن به اینجا اصلاً راحت نبوده. اجداد هومو هابیلیس احتمالاً با شرایط خیلی سخت‌تری دست و پنجه نرم می‌کردن. آسترالوپیتکوس یا میمون انسان نما اولین میمونی بود که مدت طولانی روی دو پا راه می‌رفت و با تکامل به سمت هومو هابیلیس و گونه‌های بعدیش کم کم از زندگی روی درخت‌ها فاصله گرفت و کاملاً به زندگی روی زمین عادت کرد. احتمالاً آسترالوپیتکوس آفارنسیس یا آسترالوپیتکوس سدیبا که تقریباً 3 میلیون سال پیش منقرض شدن اجدادی بودند که به هومو هابیلیس ختم شدند. اما تشخیص این که دقیقاً کی آسترالوپیتکوس به هومو تبدیل شده هنوز برای دانشمندا خیلی سخته. قبل از کشف هومو هابیلیس در سال 1964 توسط لوئیس لیکی،
فیلیپ توبیاس و جان ناپیر فکر می‌کردند که هومو ارکتوس یا انسان راست قامت گونه بعد از آسترالوپیتیکوس بوده، ولی این جهش خیلی بزرگ به نظر می‌رسید چون ارکتوس تغییرات واضح‌تری نسبت به آسترالوپیتیکوس داشت. به همین دلیل کشف هومو هابیلیس مثل پیدا کردن یک قطعه گم شده پازل بود. چه چیزی باعث شد که یکی از گونه‌های آسترالوپیتیکوس تبدیل به هومو هابیلیس بشه؟ این سوال سالها محل بحث بود تا وقتی که هومو هابیلیس کشف شد. شاید به نوع غذا یا محیطی که این میمون‌ها توش زندگی می‌کردن ارتباط داشته. شاید تعداد درخت‌هایی که آسترالوپیتیکوس و اجدادش روشون حساب می‌کردن کمتر شده بوده و مجبورشون کرده که از درخت‌ها بیان پایین و به راه رفتن روی دو پا عادت کنن. یا شاید یه سری از گونه‌ها به خوردن غذاهای جدید عادت کرده بودن. خیلی از میمون‌های راست قامت اولیه همه چیز خوار بودن، یعنی هم گیاه می‌خوردن هم گوشت که شاید روی زمین راحت تر گیر می‌اومده. اولین نشونه وجود هومو هابیلیس توی دره اولدوای تانزانیا پیدا شد. مری و لوئیس لیکی، دو دانشمند بریتانیایی، یه تیم تحقیقاتی را انداختن و 2 تا دندون فسیل شده کشف کردند که به طرز عجیبی شبیه دندون‌های انسان امروزی بودند. کم کم این دره تبدیل شد به یک معدن طلا برای پیدا کردن فسیل‌های این گونه. سالها بعد بخشی از اسکلت یک مرد جوان هومو هابیلیس توی همین دره پیدا شد. بعد از اون اکتشافات یکی پس از دیگری انجام شد. الان اطلاعات زیادی درباره بدن هومو هابیلیس داریم چون فسیل‌های زیادی ازش پیدا شده. دندون‌ها، جمجمه‌های کامل، فک‌های پایین، استخوان‌های پا و حتی چند اسکلت نیمه کامل. استخوان‌های دستشون نشون میده که میتونستن یک چیز رو با دقت توی دستشون بگیرن، مثل وقتی که یک چیزی رو محکم چنگ میزنی. این قابلیت به خاطر رشد مغزشون بوده که بهشون این امکان رو داده بود که ابزارهای ابتدایی سنگی بسازن. طول دست و پاشون وقتی با هم مقایسه میشه نشون میده که این موجودات میتونستن راحت روی 2 پا راه برن، اما هنوز هم روی درخت‌ها حس امنیت بیشتری داشتن. این موضوع همراه با شکل فک و جمجمه‌شون نشون میده که به آسترالوپیتیکوس ها از چیزی که قبلا فکر میکردیم نزدیکتر بودن. دندونهاشون یک نکته جالب دیگه هم داره و اون هم اینه که خیلی شبیه دندونهای ما بوده، به غیر از دندونهای پیشینشون که هنوز بلند و تیز بودن و بیشتر شبیه به دندونهای شامپانزه یا گوریل بودن. جمجمه‌شون هم ویژگی‌های خاص خودش رو داشت. با رشد مغز جمجمه‌شون هم بزرگتر و گردتر شده بود. مغز این میمون‌ها حدود 600 cc حجم داشته که نسبت به اجدادشون خیلی بزرگتر بوده. این مغز تقریباً 1.7% از وزن بدنشون رو تشکیل میداده که وقتی با گونه‌های قبلی مقایسه میشه عدد نسبتاً مهمیه. با اینکه هومو هابیلیس نسبت به آسترالوپیتیکوس ها پیشرفته‌تر بودن، اما هنوز خیلی ابتدایی‌تر از گونه‌های بعدی انسان بود. همین باعث شده که بعضی دانشمندا وجود این گونه رو زیر سوال ببرن و بگن شاید اصلاً تفاوتی با انسان رودولفی یا هومو رودولفنسیس نداشته باشه، چون هر دو توی دشت‌های باز تانزانیا زندگی می‌کردن. یکی از نکات جالب در مورد هومو هابیلیس اینه که احتمالاً از اولین گونه‌های انسان بودن که از ابزارهای سنگی استفاده می‌کردن. البته آسترالوپیتیکوس ها که گونه ابتدایی تر بودن هم از ابزارهای خیلی ساده برای شکستن غذا استفاده می‌کردن، ولی هومو هابیلیس یک قدم جلوتر رفت و استفاده از ابزار رو پیشرفته تر کرد. این تغییر پایه‌گذار پیشرفت ابزارسازی در آینده شد. هومو هابیلیس بیشتر با ابزارهایی به نام اولدوان شناخته میشه. این ابزارها ساده بودند ولی لبه‌های تیزی داشتند که برای پوست کندن و بریدن گوشت یا شکستن استخوان حیوانات استفاده می‌شدند. یه فرد هومو هابیلیس با گرفتن 2 تا سنگ توی دستش و کوبیدن اونها به هم دیگه لبه‌های تیزی درست می‌کرد و ابزارش رو می‌ساخت. این ابزارها توی همون دره اولدوای تانزانیا پیدا شدند، جایی که خیلی از بقایای هومو هابیلیس کشف شده. مری لیکی، انسانشناس معروف بریتانیایی، توی کشف و نامگذاری این منطقه نقش بزرگی داشت. یک نکته جالب درباره ابزارهای اولدوان اینه که بعضی از اونها نشون میدن این انسانهای اولیه میدونستن دارن چی کار میکنن. این ابزارها برای هدف خاصی ساخته شده بودن که خودش یک جهش بزرگ توی هوش این میمونهای پیشا تاریخی بوده. ردی که روی این سنگ ها مونده نشون میده که اینها دقیقاً میدونستن کجا باید سنگ رو بزنن تا یک لبه تیز درست بشه. این نشونه یک سطح هوش نسبتاً بالا بود و در زمان خودش هومو هابیلیس باهوشترین موجودی بود که روی زمین زندگی میکرد. بنابراین در روند تکامل حیات دوره جدیدی شروع شده بود، نه فقط برای قلمرو حیوانات بلکه برای کل دنیا. بر اساس شواهد به نظر میرسه که هومو هابیلیس احتمالاً شکارچی نبوده.
از ساختار بدن و دندونهاشون میشه فهمید که این انسانهای اولیه رژیم گیاهی خودشون رو با مقدار کمی گوشت تکمیل میکردن، اما ابزار زیادی برای به دست آوردن گوشت نداشتن مگر اینکه از شکارچی‌های منطقه کمک بگیرن. البته احتمالاً حیوانات کوچیک یا تخم پرنده هایی که در لانه نبودن رو هم با دستهای قوی و انگشت‌های شست کاربردیشون شکار می‌کردن، ولی با داشتن فقط یک ابزار ساده سنگی توانایی کشتن شکارهای بزرگتر مثل غزال‌ها یا پستانداران بزرگتر رو نداشتن. بنابراین منطقیه که فکر کنیم بیشتر گوشتی که هومو هابیلیس می‌خورد از لاشه‌هایی بوده که قبلاً توسط گوشتخوارهای دیگه شکار شده بودند، مثل لاشخورها که همزمان با اونا تو دشت‌های دوران پلیستوسین اولیه زندگی می‌کردن. بنابراین هومو هابیلیس هم لاشه‌خوار بوده. اما همین که ابزارهایی برای بریدن و کار با سنگ داشتن نشون میده که درک ساده‌ای از مکانیک و ابزارسازی داشتن. تصور کن گربه‌سانان بزرگ ساوانا بعد از شکار یک غزال وقتی که سیر می‌شدن صحنه را ترک می‌کردن. در این بین یک گروه از هومو هابیلیس با ابزارهای سنگی سادهشون به آرومی نزدیک می‌شدن، با صداهای اولیه‌ای که با تارهای صوتی ابتدایشون تولید می‌کردن از این فرصت استفاده می‌کردن تا چیزی برای خوردن پیدا کنن. همین صداهای ساده بعدها به زبونی تکامل پیدا کرد که امروز ما ازش استفاده می‌کنیم. اما چیز دیگه‌ای هم هست. در سال 1962، 2 سال قبل از کشف هومو هابیلیس، یک دایره عجیب از سنگ‌های آتشفشانی توی دره اولدووای پیدا شد. این دایره حدود 4 متر طول و 3 متر عرض داشت و سنگ‌هاش به صورت منظم با فاصله‌های نیم متری و ارتفاع حدود 30 سانتی متر توی زمین فرو رفته بودند. این ساختار به وضوح دستساز بود. هیچ گونه دیگه‌ای که اون موقع شناخته شده بود نمیتونست همچین چیزی رو بسازه. نظریه مریلیکی درباره این ساختار اینه که احتمالاً یک گونه اولیه از انسان از این سنگ‌ها برای نگه داشتن تیرک‌ها یا سازه‌های ساده استفاده می‌کرده تا یک پناهگاه ابتدایی یا بادگیر بسازه و خودشون رو از بارون یا گرمای شدید دشت‌های تانزانیا محافظت کنن. این سنگ‌ها به عنوان قدیمی‌ترین شکل معماری انسان شناخته میشن، با اینکه خیلی ساده بودن اما پایه و اساس سازه‌های عظیم و مدرن امروزی مثل آسمان خراش‌ها و بناهای یادبود رو گذاشتن. تا به امروز هنوز مشخص نیست که دقیقاً چگونه این سازه رو ساخته، ولی به خاطر سن سنگ‌ها و موقعیت کشفشون معمولاً به هومو هابیلیس نسبت داده میشه. یکی دیگه از نکات مهم درباره سبک زندگی و رفتار هومو هابیلیس احتمالاً وجود تک همسریه. ممکنه حتی اولین گونه انسانی بوده باشن که این رفتار رو شروع کردن. هومو ارگاستر و هومو ارکتوس که بعد از هومو هابیلیس به وجود اومدن احتمالاً یک شریک زندگی برای تمام عمر یا برای مقطعی که یکی از هر دو زنده بودن داشتن. اما این احتمال وجود داره که این رفتار از هومو هابیلیس شروع شده باشه. ساختار اجتماعی هومو هابیلیس رو قبلاً به ساختار اجتماعی بابون‌ها تشبیه کردن، جایی که چندین نر با چندین ماده توی یک گروه زندگی می‌کردن. بعضی از این گروه‌ها شاید تا 80 نفر هم جمعیت داشتن. نرها با هم متحد می شدن تا گروه را از مهاجم‌های شکارچی‌ها محافظت کنند. این کار میتونست شامل بلند کردن همزمان دست‌ها، پرتاب چوب یا سنگ و جیغ زدن برای ترسوندن دشمنان یا شکارچی‌ها باشه. اگه این کار جواب نمیداد، هومو هابیلیس‌ها به درخت‌ها پناه می‌بردن و با بازوهای بلندشون از شاخه‌ها بالا می‌رفتن. دشت‌های ساوانا یک زیستگاه جدید و خطرناک برای این میمون‌ها بود و خطر ممکن بود پشت هر درخت، سنگ یا تکه‌ای از چمن‌ها کمین کرده باشه. دشت‌های ساوانای آفریقا تو دوران پلیستوسین اولیه خیلی با علفزارهای امروزی تانزانیا تفاوت نداشتند. چمن‌های بلند و سبز مایل به زرد توی چشم‌انداز وسیع پراکنده بودند که فقط با تکه‌هایی از درخت‌ها یا سنگ‌ها شکسته می‌شدند. حاشیه‌های این دشت‌ها با جنگل‌های متراکم‌تر پوشیده شده بود و رودخانه‌هایی که زمین را قطع می‌کردند منبع آب حیاتی برای این انسان‌های اولیه بودند. اما با گذر زمان انسان تباران سازگاریشون به زندگی روی درخت‌ها کمتر و کمتر شد. مغزشون بزرگتر میشد، یاد میگرفتن که به طور دائم روی دو پاه را برن و بدوئن و خودشون رو با منابع غذایی که توی دشت‌های آفریقا پیدا میشد وفق میدادن. طبیعت اونا را به سمت زندگی در دشت‌ها میکشید، ولی قطعاً تنها موجودات اونجا نبودن. در واقع هومو هابیلیس حتی تنها گونه انسانی توی دشت‌های ساوانا نبود. 4 گونه دیگه از انسان تباران که 3 تاشون از جنس هومو بودن همزمان با هومو هابیلیس توی تانزانیا زندگی میکردن. این فقط اولین بار در تاریخ بود که این اتفاق میافتاد. هومو ارگاستر، هومو ارکتوس و هومو رودولفنسیس در همون دوره‌ای که هومو هابیلیس زندگی میکرد وجود داشتند.
هومو ارگاستر و هومو ارکتوس گونه‌هایی بودند که بعد از هومو هابیلیس روی این دشت‌ها ظاهر شدند و در واقع از نظر تکاملی به ما نزدیکتر از خویشاوندان ابتدایی‌مان. اما موجود دیگه‌ای که هومو هابیلیس ممکن بود باهاش مواجه بشه، پارانترپوس بویزی بود. موجودی که شباهت زیادی به خویشاوندانش در آسترالوپیتکوس داشت. گاهی حتی به این موجود آسترالوپیتکوس بویزی هم گفته میشه، چون شباهت‌های زیادی بین این دو جنس وجود داره. به نظر میرسه که پارانترپوس بویزی در محیط‌های مرطوب‌تر یا جنگل‌های نزدیک به حاشیه ساوانا زندگی می‌کرده. این موجود قوی هیکل، پرمو و دو پا مثل آسترالوپیتکوس هایی بود که هومو هابیلیس ازشون تکامل پیدا کرده بود. بنابراین کاملا ممکنه که گروه‌های پارانترپوس بویزی و دسته‌های بزرگ هومو هابیلیس در مرز قلمروهاشون با هم روبرو شده باشن. اما وقتی این دو گونه همدیگر رو دیدن چه احساسی داشتن؟ آیا همدیگر رو به عنوان خویشاوند میشناختن یا فقط همدیگر رو نادیده گرفتن و به قلمروی خودشون برگشتن؟ ما شاید هیچ وقت جواب این سوالات رو ندونیم. اما هومو هابیلیس گوشتی که رژیم غذایی همه چیز خاریش رو تکمیل می‌کرد از کجا به دست می‌آورد؟ پاسخ این سوال رو میشه در لاشه غزال‌ها و اسب‌ها پیدا کرد. حیواناتی که شبیه به گورخرها و آهوهایی بودند که امروز در دشت‌ها زندگی می‌کنند. این پستانداران متوسط توسط شکارچی‌های بزرگتر شکار می‌شدند و بعدها لاشه‌شون غذای لاشخورها و انسانواران اولیه می‌شد. با این حال منطقیه که فرض کنیم همه موجوداتی که در دشت‌های ساوانا می‌مردن میتونستن منبع غذایی خوبی برای این انسان سانان باشن. شاید هومو هابیلیس لاک پشت‌ها یا ماهی‌های رودخانه‌ها رو می‌گرفت یا جونده‌های کوچیک و تخم پرنده‌ها رو از روی زمین یا حتی درخت‌ها جمع می‌کرد. هرچند هومو هابیلیس اولین قدم‌ها رو برای تسلط بر دشت‌ها برداشته بود، ولی هنوز در بالای زنجیره غذایی نبود. افرادی که از گروه فاصله می گرفتن جوانترها، افراد مسن‌تر یا زخمی باید خیلی مراقب می بودن، چون ساوانا پر از تهدیدهایی بود که منتظر شکار انسان سانان بی‌دفاع بودند. مثل آسترالوپیتکوس ها، هومو هابیلیس هم با شکارچی های بزرگ مواجه می شد. شکارچی های خطرناک. ساواناها پر از گربه های بزرگ گوشتخوار بودند. پلنگ ها که شبیه گونه های امروزی بودند میتونستن هم از درخت بالا برن و انسان سانان بی‌دفاع رو شکار کنن و هم در سکوت روی زمین به کمین اونها بنشینن. دو جنس منقرض شده از گربه های بزرگ یعنی دینوفلیس و مگاتریون هم در این دشت‌ها زندگی میکردن. دینوفلیس به خصوص تا دوره پلیستوسین میانی ادامه پیدا کرد و تهدید بزرگی برای هومو ارکتوس هم بود، اما خطر فقط گربه ها نبودند. آفریقا در اون زمان پر از شکارچی های دیگه‌ای هم بود، مثل کروکوتا که یک نوع کفدار شکارچی منقرض شده است که به صورت گروهی روی دشت‌ها می‌دویدن و طعمه‌های سری رو تعقیب می‌کردن. این کفتارها با پاهای بلند و باریکشون شبیه یوز پلنگ‌های امروزی برای گرفتن طعمه طراحی شده بودند و با دندون‌های تیزشون شکارشون رو زمین می‌زدن. حتی موقع نوشیدن آب هم هومو هابیلیس در امان نبود. رودخونه‌ها و دریاچه‌ها پر از کروکودیل‌هایی بودند که فقط یک لحظه بی‌احتیاطی کافی بود تا با آرواره‌های کشنده‌شون یک انسانواره اولیه رو به زیر آب گلالود بکشن. یکی از فسیل‌های هومو هابیلیس حتی نشون میده که توسط کروکودیل مورد حمله قرار گرفته. قسمت جلوی پاش توسط این خزنده کنده شده بود که تو دشت‌های پلیستوسین تانزانیا عملاً به معنی پایان کار و مرگ بود. دلیل دقیق نابودی هومو هابیلیس هنوز مشخص نیست. به نظر میرسه که عوامل مختلفی در طول دوره پلیستوسین در این اتفاق دخیل بودند. اما یه نظریه از دکتر پاسکال رایا از دانشگاه ناپولی فدریکو دوم در ایتالیا ممکنه جواب قابل قبولی ارائه بده. این پژوهشگر در سال 2020 در مجله وان ارث نشون داد که تغییرات سریع اقلیمی در دوره پلیوسین و بعد از اون باعث از بین رفتن زیستگاه‌های مورد نیاز گونه‌های اولیه انسان شده. محیط‌هایی که این انسان‌ها برای بقا بهشون وابسته بودن شروع به ناپدید شدن کردن و در نتیجه منابع غذاییشون هم از بین رفت. شاید همین اتفاق برای هومو هابیلیس هم افتاده باشه، یا شاید این فقط یکی از عوامل از بین عوامل متعدد دیگه بوده. همچنین باید به یاد داشته باشیم که هومو هابیلیس همزمان با سه گونه دیگه از هومو زندگی می‌کرد. به ویژه هومو ارگاستر و هومو ارکتوس از نظر هوشی برتر از هومو هابیلیس بودند و شاید این انسان سانان ابتدایی به سادگی در رقابت با گونه‌های بهتر انطباق یافته شکست خوردند. هر اتفاقی که برای جمعیت‌های هومو هابیلیس در اوایل پلیستوسین تانزانیا افتاد، داستان انسان سانان اینجا تموم نشد. این فقط آغاز داستانی بود که بیش از 1,000,000 سال طول کشید و در نهایت به این لحظه‌ای که امروز در اون زندگی می‌کنیم منجر شد.
دیگر گونه‌های هومو به بقای خودشون ادامه دادن، اما این هومو هابیلیس بود که پایه‌های این مسیر رو گذاشت. به همین دلیل لقبشون یعنی زبردست، کاملاً برازنده است. شاید نخستین اجداد ما فاصله زیادی با پیچیدگی‌ها و امکانات دنیای مدرن داشتن، اما هومو هابیلیس باهوش‌ترین موجودی بود که تا اون زمان روی زمین دیده شده بود. موجودی که یاد بگیره محیط اطرافش رو به این حد تغییر بده تا قبل از این در رکوردهای فسیلی بی سابقه بوده. اگه واقعا هومو هابیلیس بوده که اون پناهگاه سنگی ابتدایی رو توی دره اولدوای ساخته، این میتونه درک ما از این موجودات اولیه، نحوه زندگی و ذهنیتشون رو به کلی متحول کنه. ما هنوز راه زیادی داریم تا به تکامل هومو ساپینس برسیم، اما نباید اهمیت هومو هابیلیس رو به عنوان پیشگام مکانیک و فناوری دست کم بگیریم. در واقع تا حدی به خاطر همین انسان سانانه اولیه است که شما امروز تونستید این ویدیو رو ببینید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.